عزیزم هر نگاهت معنی دارد، عزیزم هر نگاهت معنی دارد، نگاهی عاشقان آخر ندارد. جان و دلم بردی، خندیده و خندیده با یک نگاهت کشتی، سنجیده و سنجیده. گفتم که چی میخواهی در عهد و وفاداری؟ گفتی که تو را خواهم نازیده و نازیده. هر دو لب تو قند است، شیرین و شکرخند است، سرخی روی تو چون سیب سمرقند است. جان و دلم بردی، خندیده و خندیده با نگاهت کشتی، سنجیده و سنجیده. گفتم که چی میخواهی در عهد و وفاداری؟ گفتی که تو را خواهم نازیده و نازیده. گر گرمی تو را خواهم، گر سردی تو را خواهم، گردی تو طبیبی من دردی تو را خواهم. جان و دلم بردی، خندیده و خندیده با یک نگاهت کشتی، سنجیده و سنجیده، سنجیده و سنجیده. ایران گفتن سخن محبت باعث برام می‌گردد که زیرا زندگی رنگین، زندگی شیرین و شکرین خواهد. زیرا که میگن چه جای شبهه کردن در حقیقت هم تو زیبایی، چه جای شبهه کردن در حقیقت هم تو زیبایی. میان خوبرویان زمانه دور و یکتایی، تو محبوبی، تو دلبندی، تو شیرینی، تو بنایی، تو نوری چشم بینایی، چراغی مجلس سالایی. ممکنم زیبا نسی عروس داماد برای خوشبخت بودن ارزنده و سزاوار است. تو را با همه سازانه‌هایت دوست می‌دارم، تو را با نیشات و دردهایت دوست می‌دارم. بیمون تو دردهای عشق زیرا در سینه داری، تو را با همه دلی در باشایی دوست می‌دارم. دوستان و وفاداری هم باشید. شمشیرجان عزیز، نازنین خان و هم پیوستید. ریشه وفایتان تا ابد مستحکم ناگسستنی کردنشان نباشد. برایتان وقت تاریدی میخوام، زیرا که بگیرید یوسف و زلیخا، لیلی و مجنون، وامیق و عذرا، فرهاد و شیرین البته در کتاب عشق نقش مؤثری دارد، لیکن این محبت های گرم و صمیمانه شما توانیست رشته وفایتان رو به هم بپیوندد و زندگی شیرینی عاشقانه بسازد. برایتان وقت میخوام، برای خوشبخت بودن ارزنده و سزاوار است. خوشبخت باشید.